فیلم با صدای یک قطعه موسیقی کلاسیک سنگین شروع میشه. قبل از اینکه چیزی ببینیم انگار با یه هشدار صوتی روبرو میشیم. یه چیزی در ما فعال میشه و بعد تصویر یک قلب انسان واقعی در حال تپیدن روی تخت جراحی. نه موسیقی آرومه، نه تصویر مهربونه. قلب زنده است ولی توی فضای سرد، فلزی و بی احساس. همین سکانس اول کل جهان فیلم رو لو میده. جهانی که توش پزشکی فقط نجات نیست، قتل هم هست. جایی که انتخاب‌های انسانی پشت ظاهر علم قایم شده ولی بوی خونش از همون اول به مشام میرسه. و اینجاست که یورگس لانتیموس کارگردان فیلم کاری میکنه که کمتر کسی جرأتش رو داره. از همون لحظه اول ما رو پرت میکنه وسط یک کابوس سرد اما کنترل شده. کابوسی که هیچ داد و فریادی توش نیست اما عمیق ترین ترس هامون رو قلقلک میده. حالا داستان از کجا شروع میشه؟ استیون با بازی کالین فرول که یه جراح قلب موفقه، زندگی خیلی منظمی داره. یه خونه خوش ساخت، همسرش آنا با بازی نیکول کیدمن که چشم بسته باهاش راه میاد و 2 بچه، کین دختر نوجوانش و باب پسر کوچیکترش با موهای بلندی که هنوز شبیه بچه‌های معصومه. ولی یه چیز غیر عادی توی زندگی استیون هست. یه رابطه عجیب با پسری به نام مارتین با بازی بری کیوگان. استیون مارتین رو بیرون میبره، با هم غذا میخورن، باهاش قدم میزنه، باهاش وقت میگذرونه، بهش ساعت هدیه میده، حتی اون رو به خونش دعوت میکنه. ولی همه چیز بینشون یه بی‌حسی خاصی داره. انگار هیچ احساسی این وسط رد و بدل نمیشه. اولش نمیدونیم چرا استیون این کارها رو میکنه، اما کم کم متوجه میشیم پدر مارتین چند سال پیش توی عمل قلب جون خودش رو از دست داده، توی اتاق عملی که استیون جراحش بوده. اگر بخوایم با لنز روانشناسی نگاه دقیقی به شخصیت مارتین بکنیم، اون فقط یک آدم معمولی نیست. اون سایه سرکوب شده استیونه. طبق نظریه یونگ، سایه اون بخش تاریک روانمونه که نمیخوایم ببینیمش. خطاها، ضعف‌ها، اشتباه‌ها و گناه‌هامون. استیون سالها خودش رو پزشک نجات بخش نشون داده، ولی حالا اشتباهش که مرگ یک بیمار بوده برگشته. با چهره یک پسر مؤدب و آروم که ته ته صداش یک زهر داره. مارتین این سایه رو زنده کرده. اون قاضی نیست، قاتل نیست، حتی عصبی هم نیست. فقط میگه یکی از اعضای خانوادت باید بمیره. یا خودت انتخاب میکنی یا هر 3 تاشون میمیرن. ساده، دقیق و بدون احساس. و اونجاست که قضاوت دیگه بی‌معنی میشه، چون انتخاب خودش شکنجه است. و همینجاست که فیلم وارد فضای کاملاً اسطوره‌ای میشه، مثل افسانه یونانی آگاممنون و ایفیگنیا یا افیژنه که پدر باید دخترش رو قربانی کنه تا باد بیاد و جنگ شروع بشه و کشتی‌های بادبانی حرکت کنن. اینجا هم استیون باید یکی رو انتخاب کنه تا تعادل مجدداً برقرار بشه. مارتین نه یه قاتل، نه یه روانی. خیلی منطقی و بی حرف اضافه عمل میکنه. در واقع اون نماد یک نیروی خونسرد کنترل شده و کاملاً بی‌طرف. یه جور عدالت بی احساس، مثل قانونهای طبیعت که اهمیت نمیدن کی خوبی کرده یا کی بدی. فقط اگه نظم به هم بخوره باید یکی تاوانش رو پس بده. اینجا مارتین تبدیل میشه به سایه روانی استیون. اگه بخوایم با تحلیل یونگی نگاه کنیم، مارتین اون بخشی از استیونه که سالهاست سرکوب شده. وجدان زخمی، گناه پزشکی و ترسی که زیر نقاب اعتماد به نفس قایم شده. یکی از چیزهایی که توی فیلم حسابی توی ذوق میزنه و در عین حال خیلی فکر شده است، همین فضای سرد، تخت و بی احساسشه. نه فقط توی داستان بلکه توی فرم خود کار هم هست.
بازی بازیگرا خیلی کنترل شده است. همه با صدای یک نواخت حرف میزنن. حتی وقتی فاجعه نزدیکه خبری از فریاد نیست. حرکت دوربین سنگینه و از بالا یا پشت سر کاراکترها میاد. انگار یه نیروی نامرئی بیرون از ماجرا داره فقط تماشا میکنه. موسیقی برش خورده و غیر منتظر است. بدون اینکه حس مستقیم بده، فقط استرس رو از درون تزریق میکنه. نورپردازی تمیز و یک نواخته. نه گرما داره، نه سایه و نه امنیت ایجاد میکنه. این فرم یخزده کمک میکنه تا مخاطب با داستان فاصله داشته باشه، ولی در عین حال احساس کنه زیر پوست اتفاقات داره فشار بالایی رو تحمل میکنه. همینطور که قلب توی سکانس اول میتپه، زیر همه چیز یک تپش خشونتوار وجود داره. از یه جایی به بعد فیلم میزنه زیر میز واقعیت. پسر کوچیک باب بدون هیچ دلیل پزشکی فلج میشه و بعد دخترش کیم هم همینطور. ولی ما میدونیم این یک بیماری نیست، این یک قانون جدیده. قانونی که مارتین آورده، یا بهتره بگم جهانی که قرار اشتباه استیون رو جبران کنه. و اینجا نمادها شروع میشن. باب موهای بلندی داره، نماد معصومیت و بچگیه. وقتی تصمیم میگیره موهاشو بزنه تا شاید از لیست قربانی ها حذف بشه، انگار خودش رو آماده مراسم قربانی میکنه. یه جور بی صدایی که خیلی دردناکه. کیم که رابطه‌ای مبهم با مارتین پیدا کرده از مرز کودکی میگذره، اما حتی این نزدیکی هم باعث نمیشه نجات پیدا کنه. قانون بی توجه به احساسات انسانی داره اجرا میشه. فیلم پر از جزئیاتیه که دونه دونه میتونیم با هم بررسیشون بکنیم. مثل ساعت مچی که استیون به مارتین هدیه میده. در ظاهر یک نشونه محبته، ولی در معنا ساعتیه که داره شمارش معکوس مرگ رو میزنه، زمانی که تاوان باید پرداخته بشه. یا مادر مارتین، یه زن مجرد تنهاست که سعی میکنه استیون رو وسوسه کنه، ولی پشت این وسوسه یک نماد خوابیده. اون نماد انحرافه. اگه استیون قبول میکرد یعنی اینکه از گناه خودش داشت فرار میکرد، اما نپذیرفتن اون زن یعنی پذیرفتن تاوان. از یه جایی به بعد فیلم تبدیل میشه به یک بازی شکنجه‌وار. استیون باید بین زن و بچه‌اش یکی رو انتخاب کنه که خودش بکشتش. اینجا لانتیموس بیرحمانه ترین سوالها رو میذاره جلوی مخاطب. اگه تو جای اون بودی کیو انتخاب میکردی؟ اصلا انتخاب میکردی یا صبر میکردی تا هر سه تا بمیرن؟ و اصلا میشه توی همچین موقعیتی درست عمل کرد؟ این همون جاییه که فیلم از لایه روانشناسی و اسطوره فراتر میره و وارد فلسفه اخلاق میشه. آیا انتخاب نکردن خودش نوعی انتخاب هست یا خیر؟ در نهایت استیون یک کیسه میندازه روی سرش، میچرخه و به صورت تصادفی شلیک میکنه و اون کسی که کشته میشه بابه، همون بچه‌ای که بیشتر از همه بهش وابسته بود، همون بچه‌ای که برای نجات موهاش رو کوتاه کرده بود. و اینجا فیلم کاری میکنه که کمتر کسی انتظارش رو داره. نه قضاوت میکنه، نه دلسوزی، و فقط نشون میده عدالت اجرا شد، تعادل برقرار شد. ولی همه اینها دلیل نمیشه که چیز خوبی انجام شده باشه. توی آخرین سکانس خانواده میرن یه کافه، همه ساکتن. مارتین هم از اون طرف رد میشه، نگاهی رد و بدل میشه، بدون حرف، بدون توضیح. اینجا اون لحظه ایه که میفهمیم همه چیز تموم شده، اما هیچ چیز تموم شدنی نیست. باب رفته و تاوان داده شده. خانواده نابود نشده، ولی هیچ وقت همون خانواده سابق هم نمیشه و مارتین داره میره تا شاید یه جای دیگه، یه قلب دیگه و بدهی دیگه ای رو یادآوری کنه. The Killing of a Sacred Deer یه فیلمه که از دل افسانه‌های باستانی یونان، از روانشناسی یونگی و از سینمای مدرن کمک گرفته تا ما رو با تاریکی خودمون روبرو کنه. این فیلم سرگرم کننده به معنای مرسوم نیست، ساده نیست، ولی صادقه. صادق توی نشون دادن اینکه گاهی بین بد و بدتر راهی برای خوب بودن وجود نداره و گاهی سایه هامون برمیگردن، نه برای انتقام بلکه برای گرفتن حقشون. یه تجربه است، تجربه مواجهه با عذاب وجدان، با قربانی، با ترس از انتخاب.
لانتیموس توی این فیلم اسطوره رو با روانشناسی ترکیب کرده، اخلاق رو با بیرحمی و ترس رو با سکوت. نتیجهش فیلمیه که یا ازش متنفر میشی یا هیچ وقت فراموشش نمی‌کنی. تو اگر جای استیون بودی چه کار می‌کردی؟ مارتین به نظرت یه قاضیه، یه قربانیه یا یه هیولاست؟ و آیا اصلاً فیلمی سراغ داری که مثل این با اعصابت بازی کنه اما آخرش تو رو به فکر فرو ببره؟ اگه تو هم بعد از دیدن این فیلم ذهنت تا چند روز درگیر مونده، برام بنویس که بیشتر با چه چیزی درگیر شدی؟ عدالت، انتخاب، خشونت یا شخصیت مارتین؟ ممنونم که تا این لحظه همراه بودید. حتما نظرتون رو و نکاتی که راجع به فیلم میدونید رو برای من توی کامنت ها بنویسید تا بیشتر وارد زوایای مختلف فیلم بشیم و با هم گفتگویی داشته باشیم. و اگر این تحلیل براتون جالب بود حتما سابسکرایب یادتون نره. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.